سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب باشین. امروز هم در خدمت شما هستم با دوخت یک لباس مجلسی یا مثل همون پیرانی آبی است. 3 متر ساتنش است و 1 متر هم یعنی جالی یا گیپورش است. یا هم تقریبا مثل همون لباس آبی است. اگر ندیدین و این جالی در زیرش گرفته میشه، فقط ساتن یزی نازکک است. دامن در زیر دامنش از همین جالی سفید میگیرم که پفاکی سات شود. یا همون الگو است، از روی همون الگو قیچی میکنم. اینجا دامن تو همین تیکه را دولا کردیم، آوار کردیم. ببینین اون لبی تیکه او طرف است دولای باز و این هم دولای بسته عرضی تیکه است. ببینین من تو دولا آوار کردیم به می شکل. پشتش یا پشتش دراز است. هر چقدر بخواین پشتش دراز کنین باید متراژ تیکتان زیادتر باشه. اینجا که لبی تیکه است دولای باز است، این پشت است. پشتش درز داره. یکی دولای بسته است پیش است. این کمر همین تو 1/4 میگیرم. برای دامنی معمولی که چین نمیخوره 1/4 گرفته میشه، همین تو گرد خط میشه و این برای دامنی معمولی است که چین نخوره. و این دامنش چین داره. وقتی که دامنی چین داره اندازه نداره دیگه. هر چقدر کلان میگیری، هر چقدر تیکتان من بگیرین و اضافهش چین بدین. و این هم از قسمت پشت من زیاد نمیگیرم به خاطر که کوتاه نشوه، پشتش دراز بیایه. معمولا لباس های مجلسی زیادیاش پشتش دراز است و مقبولش هم دموست. از پایین که قد دامن گرفتیم و اونجا خط کردیم که قد دامن تا همونجا هست دیگه. هر چقدر اضافه من اون طرف در کمر میندازم. ببینین 44 مانده و هر چقدر من این طرف 44 گرفتم، این طرف 30 میگیرم. ولی در اصل خب باید برابر باشه به خاطر که درازی تیکه کمتر است و این پشت کوتاه میشه. اگه برابر میگیرم 44، اگه ایسو نمیگیرم 44 سونه پشت کوتاه تر میشه و ایسو 44 میگیرم که به خاطر که همین اضافه مانده است کمر. اون طرف 30 میگیرم. بان که پشت کلان بیایه، دراز بیایه پشت. و از پیش زیادتر گرفتیم که همون چین بخوره دیگه. هر چقدر اضافه مانده از پیش و کمر میگیرم. به این شکل قط میکنم و خیر است یک کمونی طرف شد زیاد مشکل ایجاد نمیکنه. فقط پشتش دراز بیایه و کمرش چین بیایه، میتونین به این شکل بگیرم. دامن اوره و همیشه زمین قیچی کنین. و من اینجا ویدیو میگیرم مجبور در روی میز قیچی میکنم و اگر در خانه 2 نفر باشه 1 نفر از اینجا محکم بگه، یکی دیگه بچرخانین. خوب اندازه قد خط کنین. از من اینجا در روی میز است، صحیح آوار نمیشه، یک کم لبای دامن بالا و پایین میایه. باز من وقتی در جان ممکن دادم و کتا دراز اگه بود قیچی میکنم.
اینجا بالاتنیش هم از روی می الگو قیچی میکنم. الگو را در پیرن آبی کشیده بودم، یا هم تقریبا سایزش هم یکی هستم. از روی می قیچی میکنم. اگر شما ندیدین برین و ویدیوی دیگر رو ببینین و الگوش و ویدیو هستم. الگوش هم از روی خود مانکن کشیده بودم و این الگو خیلی کاربرد داره و در خیلی از لباس ها استفاده میشه. من الگوی زیرم از روی کاغذ، از روی الگو دو جفت، یعنی دو جفت قیچی میکنم. یکیش که خودی بالاتر نمیشه، یکیش هم آسترش میشه. اونا رو قیچی میکنم، چسب میکنم، لای چسب تکه‌ای میکنم، باز میدوزم. از اینجا آستیناشو میگیرم، تیکه را چارلا میکنم، 2 تا آستین با هم میگیرم. قدی آستین هرچی هست بگیریم. در دانه آستین اندازه موچه تست نفر اندازه بگیریم. کلان نیایه، لباس مگه چسبیه، فقط زیر بغل از زیاد نزنید، زیر بغل تنگ نشوه. عرضش 18 سانت است و شما اندازه نفر هرچی که بگیرین از این 19 سانت است. دمیدیسش هم 11 سانت است و این شکل قیچی میکنم. و حلقه آستینش هم 17 سانت است. حلقه آستینش 17 سانت زدم. از جوانا را زیادتر میزنم، از خانمای کلانه کمتر میزنم. از خانمای کلانه 14-15 سانت زیاد نمیزنم. این بالاتنیش هسته. این بالاتنه رو چسب کردیم، میدوزم و ای که دوخته شد کلی درزایش اتو میکنم. نجان مانکنی میرتم ببینم اندازه است. اگه اندازه بود جالیش قیچی میکنم. این همی آسترش هم هست، هیچ فرق نمیکنه. خودش آسترش این هم هست. نمی تو آسترش هم همی تو قیچی کردم، چسب کردم، میدوزم و خودش هم هیچ فرق نمیکنه. مثل هم هست. یکیش آستر میشه، یکیش خودش. و آسترش از این پلاستیک ها میزنم که سوار ساد شود. اینا بندک هایش هسته. چند تا بندک میدازن و قسمتی پشتش دوخته میشه. مثل هم پیرانی آبی هسته. ببینین اندازه هسته. فقط کمرش یک کمی کلان هسته که این نفر هم از مانکنی مکده یک کمی کمرش کلان هسته. همی اندازه هسته. من بالاتنیش قیچی میکنم. جالیش هم تو داری چیوار میکنم در روی مانکن. از روی همی اول پشتش میکشم، بس پیشش میکشم.
آسترش که دوختم تو کردم و اینا رو تیر میکنم تو یک پای چرخ میرم، یک پای چرخ باز اینا رو تیر میکنم. و ویدیوی من تا همینجا بود و ادامه شد در یک ویدیوی دیگه ببینین و نخواستم در یک ویدیو باشه که زیاد طولانی میشد، زیاد خسته کننده میشد و از این لباس دو ویدیو جور کردم و امیدوارم که دیده باشین تا آخر ویدیو را، خسته نشده باشین. اگر خوشتون آمد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا از ویدیو جدید من با خبر شدین. خداحافظتان تا ویدیوی بعد، منتظر ویدیوی بعدیش باشین. خداحافظ.